درود خدمت شما همراهان عزیز. یکی از مشکلاتی که معمولاً مردم با آن مواجه هستند خرید زیاد میوه و در نتیجه تغییر رنگ برخی میوه‌ها مثل موز، پلاسیده شدن یا لیز شدن پوست آنها یا رسیدن بیش از حد و کپک زدنشان به ویژه در مرکبات است. برای پیشگیری از این موضوع چند راهکار ساده به شما پیشنهاد می‌کنیم. اما قبل از آن از شما می‌خواهیم تا حد ممکن میوه را به مقدار کم و تازه‌تر خریداری کنید. ایدئال ترین مکان برای نگهداری میوه‌ها. شاید به نظر شما ایدئال ترین مکان برای نگهداری میوه‌ها یخچال باشد، در حالی که همیشه اینطور نیست. یک مکان مناسب برای نگهداری و ذخیره میوه مکانی خشک، خنک و به دور از نور آفتاب است. این فضا میتواند کشوی مخصوص میوه در یخچال یا یک سبد در زیرزمین شما باشد. توجه به این نکته ضروری است که برخی میوه‌ها نسبت به سرما حساسند و در این دما خراب میشوند. از جمله میوه‌های حساس به سرما میتوان به میوه‌های مناطق گرمسیری مثل موز، آناناس، انبه، خربزه و برخی مرکبات اشاره کرد. بهترین مکان برای نگهداری این نوع از میوه‌ها فضایی در آشپزخانه، اتاق نشیمن یا ظرفی روی میز ناهارخوری است. برعکس میوه‌هایی مثل توت فرنگی، انگور و هلو را باید در فضای خنک یخچال نگه داشت. برخی میوه‌ها خیلی سریع خراب و فاسد می‌شوند. به همین دلیل یا باید آنها را طی 3 تا 4 روز مصرف کرد یا فوراً آنها را به شکل مربا درآورد و یا فریز کرد. از جمله این میوه‌ها می‌توان به هلو، توت فرنگی و انگور اشاره نمود. اگر قصد دارید برای چند روز میوه تهیه کنید، توصیه می شود میوه‌هایی با دوام مثل سیب، گلابی، خیار یا مرکبات بخرید، یا اگر قصد مصرف دیگر انواع میوه را دارید، آن را به مقدار زیاد خریداری نکرده و به اندازه مصرف 2 تا 3 روز از آن تهیه کنید. برای نگهداری میوه‌ها آنها را جدا بگذارید. میوه‌ها را جدا از هم بگذارید. یکی از مسائلی که معمولاً سبب رسیدن سریعتر میوه‌ها و فساد زودتر آنها می‌شود، نگهداری انواع میوه‌ها در کنار هم است. جالب است بدانید برخی میوه‌ها گازی به نام اتیلن آزاد می‌کنند که می‌تواند سبب رسیدن سریعتر میوه‌های دیگر و نیز در نتیجه کاهش زمان نگهداری و مصرف آنها شود. مثلا اگر کیوی را در کنار سیب بگذارید، به سرعت نرم می‌شود. توصیه ما این است که میوه‌هایی مثل موز، هلو، گلابی، سیب، آلو، گوجه، شلیل و زردآلو را کنار کیوی، طالبی و خربزه قرار ندهید. ایدئال ترین مکان برای نگهداری کیوی کنار سیب زمینی میتواند باشد. تماس میوه‌ها با هم مشکل آفرین است. در صورتی که شما به اندازه کافی فضا در اختیار دارید، توصیه میکنیم ابتدا پس از خرید میوه‌ها را بر حسب درجه رسیدگی و سفتی یا نرمی آنها دستچین کنید و بعد در ظرفی آنها را به کمک برگه‌های کاغذ جدا از هم بچینید. این ترفند به آن علت است که اگر یک میوه دچار کپک یا پوسیدگی شود، میتواند به راحتی فساد را به سایر میوه‌های همسایه خود انتقال دهد. حین دستچین کردن هم مواظب باشید میوه‌ها را با نوک انگشتانتان فشار ندهید تا آسیب نبینند. حتما میوه را با کف دست گرفته و به آرامی از طرف دیگر انتقال دهید. هر میوه که لکه مشکوکی دارد را نیز در دسترس بگذارید تا سریعتر مصرف شود. محیط خشک، خنک و با تهویه الزامی است. حتی میوه‌هایی مثل کیوی که نیاز به دمای خیلی خنک یخچال ندارند را باید در محیط‌های خشک، بدون رطوبت، دور از نور آفتاب و محیطی که هوا در آن جریان دارد نگهداری کرد تا گاز اتیلن بتواند جابجا شده و تجمع آن در یک فضا سبب فساد میوه نشود. نکاتی برای نگهداری بهتر مواد غذایی در یخچال. بادمجان، کدوی سبز و خیار را باید در یخچال و دور از گوجه فرنگی نگهداری کرد. گیاهان و سبزیجات بهتر است با یک حوله نازک یا کاغذ پوشانده و سپس در یخچال نگهداری شود. برای جلوگیری از سیاه شدن موز باید آن را دور از سیب و گلابی نگهداری کنید. زمان ذخیره سازی میوه یا سبزی به نوع آن بستگی دارد. همچنین بهتر است میوه یا سبزی برش خورده و نصفه یا قطع شده را همان روز مصرف کنید. مدت زمان مجاز نگهداری میوه ها و سبزیجات.
برخی میوه‌ها و سبزیجات را بیش از اندازه نمیتوان در یخچال نگهداری و باید زودتر مصرف کرد. در غیر این صورت ارزش غذایی آن به شدت کاهش می‌یابد. سبزیجات برگدار را نباید بیش از 1 تا 2 روز در یخچال نگهداری کرد. هویج و کلم بروکلی بیش از 3 تا 5 روز نگهداری نشود. خیار و گوجه فرنگی بیش از 1 تا 2 هفته در یخچال نگهداری نشود. از اینکه با ما همراه بودید بسیار سپاسگزارم. لطفاً لایک و سابسکرایب را برای حمایت بیشتر ما فراموش نکنید. تا برنامه آینده و نکات طلایی دیگر، بدرود.